وحی آمد سوی موسی از خدا، بنده ما را ز ما کردی جدا. تو برای وصل کردن آمدی، نی برای فصل کردن آمدی. تا توانی پا منه اندر فراق، ابغض الاشیاء عندی الطلاق. هر کسی را سیرتی بنهادم، هر کسی را اصطلاحی دادم. در حق او مدح و در حق تو ذم، در حق او شهد و در حق تو سم. ما بری از پاک و ناپاکی همه، از گرانجانی و چالاکی همه. من نکردم امر تا سودی کنم، بلکه تا بر بندگان جودی کنم. هندوان را اصطلاح هند مدح، سندیان را اصطلاح سند مدح. من نگردم پاک از تسبیحشان، پاک هم ایشان شوند و درفشان. ما زبان را ننگریم و قال را، ما روان را بنگریم و حال را. ناظر قلبی مگر خاشع بود، گرچه گفت لفظ ناخاضع رود. زان که دل جوهر بود گفتن عرض، پس طفیل آمد عرض جوهر غرض. چند از این الفاظ و اضمار و مجاز، سوز خواهم سوز با آن سوز ساز. آتشی از عشق در جان برفروز، سر به سر فکر و عبارت را بسوز. موسیا آدابدانان دیگرند، سوخت جان و روانان دیگرند. عاشقان را هر نفس سوزیدنی است، بر ده ویران خراج و عشر نیست. گر خطا گوید ورا خاطی مگو، گر بود پرخون شهید او را مشو. خون شهیدان را ز آب اولیتر است، این خطا از 100 ثواب اولیتر است. در درون کعبه رسم قبله نیست، چه غم ار غواص را پاچیله نیست. تو ز سرمستان قلاووزی مجو، جام چاکان را چه فرمایی رفو. ملت عشق از همه دینها جداست، عاشقان را ملت و مذهب خداست. لعل را گر مهر نبود باک نیست، عشق در دریای غم غمناک نیست.